به به، مزه طلا میده. ببینید چی شد. مقداری روغن کف قابلمه میریزیم. طعم دهنده هامون رو به علاوه 2 تا پیاز کوچیک توی روغن یکم تفت میدیم. این کارمون عطر هل و فلفل و دارچین رو خیلی زود بیرون میکشه. گوشتامون رو تیکه میکنیم و کف قابلمه میچینیم. کمی تفت میدیم تا رنگشون برگرده. کمی نمک، 1.5 پارچ آب اضافه میکنیم و در ظرف رو میبندیم و با شعله ملایم میذاریم خوب گوشتامون پخته شن. حدوداً 1 ساعت زمان میخواد. یادتون باشه که آبش رو نیاز داریم، دور نریزید. تو تابه روغن میریزیم و سیب زمینی هامون رو سرخ میکنیم. بعد از اون بادمجونا رو سرخ میکنیم. وقتی گوشتامون پخت، کف قابلمه رو چرب میکنیم و کامل گوجه میچینیم. از اینجا به بعد با چیدن هر لایه کمی زردچوبه و نمک میپاشیم. گوشتامون رو میچینیم. حالا بادمجونا، سیب زمینی، زردچوبه و نمک، واسه مرحله آخر بیشتر زردچوبه و نمک میریزیم. یکم فلفل سیاه، بعد چند تکه گوجه و چند عدد هل رو روی مواد میذاریم. یک پارچ آب به علاوه آب گوشت صاف شدهمون اضافه میکنیم. حالا آبی که برنجمون توش خیس خورده بود رو دور میریزیم و 1 قاشق زیره به علاوه 1 قاشق فلفل سیاه و نمک روش میریزیم و هم میزنیم. آب که جوش اومد، برنجمون رو داخل قابلمه میریزیم و با یک کفگیر روش رو صاف میکنیم تا جایی که آب رو ببینیم، مثل تصویر. در قابلمه رو میبندیم و چند دقیقه بعد که برنجمون حجم گرفت، با ته کفگیر چند تا سوراخ توی برنج میزنیم تا حباب ها رو ببینیم. صبر میکنیم تا حباب ها ناپدید بشن. حالا دم کنی میذاریم و 40 دقیقه بعد مقلوبای ما آماده است. کمی روغن داغ روش میریزیم و تمام. ببینید چیه.
بقلوبا رو داریم، یک غذای اصالتا فلسطینی، ولی خب تو کشورهای عربی دیگه هم درست میشه، مثلا لبنان، عراق، سوریه. بریم سراغش. مزه طلا میده. برنجش خیسه. دوست دارم این غذاهایی که این سبکیان، خیلی جذابن. بادمجون، سیب زمینی، گوجه. وای چه ترکیبی. ممنون از همه شما شکم ایرانی های عزیز که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. اگر نظر یا سوالی دارید توی کامنت ها مطرح کنید و اگر این غذا رو درست کردید حتما عکس یا فیلم برای پیج اینستاگرام شکم ایران بفرستید تا حتما توی ویدیوهای دیگه قرارش بدیم. ممنون از شما. تا یه ویدیوی دیگه. خدا نگهدار.